سابسکرایب کردن چینل هم از یادتان نره. به نام خداوند متعال یک سیستم گالری مسلسل آنلاین داریم که می‌خوایم ما دیزاین کنیم که داره 3 وایمی باشه و مقاومت فشاری کانکریت که ما در نظر گرفتیم 200 کیلوگرم فورس فی سانتی متر مربع است و مقاومت کشی فولاد 4200 کیلوگرم فورس فی سانتی متر مربع است که ما می‌خوایم که دیزاین کنیم. در قدم اول ما سیستم واحدات انتخاب می‌کنیم. نظر به سوال ما تن فورس متر است که انتخاب شده است که بعدش شما در تمپلیت بیم بالای تمپلیت بیم کلیک میکنیم و بعد برش میگیم که نمبر اف اسپن یا تعداد وایه ها که از 3 وایه است. اسپن لنت یا طول وایه متفاوت است، پس شما یوز کستم گرید اسپیسینگ الوکیتر چک میکنیم. ادیت گرید می ادیت گرید اسپیسینگ کلیک میکنیم. در اسپیسینگ وایه کناری دست چپ 7 متر، وایه وسطی 5 متر و وایه انجامی دست راست 7 متر که به این اساس شما اوکی میکنیم و بعد هم برش میگیم که اوکی. شکل تیری رو آف میکنیم. در قسمت ربر بند زوم یا برش میگیم که در قسمت برش میگیم که ریستور فول ویو این انتخاب میکنیم براتون سیستمتون تنظیم میشه. بعد از شما بخش جیومتری مکمل شد چون نظر به سوال ما عینیت کار ما در نظر گرفتیم و بخش بارگذاری ما بار متشریح که ما در نظر گرفتیم البته سلفیت دیش اینکلود نیست و در خود بار متشریح لود فاکتور شده است که به این اساس ما باید به دو نوعیت لود معرفی کنیم که به این اساس the defined main load pattern main یکی dead load است که خودش است که ابعاد مقدماتی است ما در نظر گرفتیم و دیگر لود بار متشریح که ما داریم. بالای مور کلیک میکنیم اینجا برش میگیم که سوپر دید. در سوپر دید اینجا برش یک نام انتخاب میکنیم سوپر دید لود سوپر دید لود اینجا برش میگیم که add new load pattern بعد برش میگیم که اوکی. حالا چون ما میخوایم که انالایز و دیزاین از اثر دید لود ابعاد مقدماتی که برش ما معرفی میگیم و بار متشریح که برش ما قبل در نظر گرفتیم یا محاسبه کردیم از اثر ارجی برای ما انالایز کنیم. پس شما یک لود کامبینیشن برش معرفی کنیم که the defined main load combination main the load combination add new combo main the add new combo در قسمت the dead load چون دید لود که است تا فعلا ان فاکتور است و ما که ابعاد مقدماتی برش معرفی میکنیم بدون ضریب است. پس برش ما 1.4 در قسمت برش اسکیل فاکتور رو برش انتخاب میکنیم و برش میگیم که اد و در این قسمت به خاطر سوپر دید لود که چون قبل از قبل ضرب لود فاکتور شدگی است پس ما برش یک انتخاب میکنیم و بعد برش میگیم که اد. در این قسمت برش لود کامبینیشن نیم یک نام برش میدیم فرض مثال C1 و بعد برش میگیم که اوکی و بعد هم برش میگیم که اوکی. حال نظر به سوال ما که است در دو وایه کناری که از بار منتشری که بالای زی عمل کرده 6 تن فورس بر متر است از دو وایه رو سلکشن میگیریم اساین فریم لود دیستریبیوتد دیستریبیوتد قسمت آمده بار منتشری که سر تا آخر عمل کرده لود پترن سوپر دید لود انتخاب میکنیم و بار منتشری سر تا آخر 6 تن فورس بر متر است انتخابش میکنیم و بعد برش میگیم که اپلای و اوکی. در دو وایه کناری که 6 تن فورس بر متر است در وایه وسطی 4.5 تن فورس بر متر است این سلکشن میگیریم اساین فریم لود دیستریبیوتد دیستریبیوتد قسمت آمده و عوض 6 4.5 تن فورس بر متر علاوه میکنیم و نوعیت لود پترن سوپر دید لود انتخاب میکنیم اپلای برش میگیم و اوکی. بار منتشره نظر به سوال ما ترتیب شد. بعد از این ما ابعاد مقدماتی و مقاومت فشاری کانکریت مقاومت کشی فولاد در نظر میگیریم یا دریافت میکنیم که به خاطر از او در این قسمت پیش از اینکه ما ابعاد مقدماتی رو معرفی کنیم باید مواد معرفی کنیم که در دیفاین مینو میگیم در متریال میگیم در متریال برش میگیم که اد نیو متریال. در این قسمت برش میگیم که متریال تایپ اول کانکریت انتخاب میکنیم. مارک 200 که است در این قسمت دیل اسم ما نداریم پس ما در این قسمت استاندارد یوزر انتخاب میکنیم اوکی برش میگیم یک نام برش انتخاب میکنیم مارک 200 وزن حجمی کانکریت 2400 کیلوگرم فورس متر مکعب است انتر میکنیمش راسن خودش به اساس کدام واحده که واحد سیستم واحدات که انتخاب شده نظر به این براتون کالکولیتش میکنم. مدل ارتجاعات به اساس فرمولی که ما داریم 15100 ضرب جذر فانکشنش یا کدش در سافیر SQR است که SQR قوس شروع مارک ما 200 داریم قوس بسته اسپیس کیلوگرم فورس 30 سانتی متر مربع است انتر میکنیم راسن خودش برای ما کالکولیت میکنه. پاسیون ریشیو یا ضریب پاسیون ما 0.8 در نظر میگیریم و specified concrete compressive strength یا مقاومت فشاری کانکریت 200
کیلوگرم فورس فی سانتی متر مربع انتر. خودش آسان کالکولیت میکنه و اکسپکتد کانکریت کامپرسیو استرنت ما میتونیم که هم معادل به اف سی پرایم بگیریم و هم میتونیم که درصد اضافه کنیمش که به این اساس میتونیم ما معادل به اف سی پرایم بگیریمش. بعدا باش بگیم که اوکی و بعدا باز هم در اد نیو متریال می ای بار نوعیت فولاد معرفی میکنیم که دیگه قسمت در متریال تایپ ریبار انتخاب میکنیم با اساس استاندارد استیم 615. اگر گرید ری که ما کار داریم و اگر با سیستم اف پی اس کار کرده باشیم یا متریک باشه یا اس آی باشه میتونیم کراس انالیز استفاده کنیم. کراس میتونیم گرید 60 بگیریم و اگر بخوایم که دیگر ارقامش ما خودمون براش معرفی کنیم میشه که براش ما اینجا یوزر انتخاب کنیم. یوزر براش بگیم که اوکی. دیگه قسمت براش بگیم که مارک 4200 وزن حجمی فولاد که 7850 کیلوگرم فورس متر مکعب است. انتر. خودش آسان کالکولیت میکنه. مدل تجارت فولاد که 2.04 ضرب 10 به نمای شفت 6 میگیرین به نمای برتان میه و 10 به نمای 6 10 به نمای 6 است که را انتر میکنین. کیلوگرم فورس 30 سانتی متر مربع انتخاب میکنین که آسان خودش برتان کالکولیتش میکنه و به این اساس مینیمم یلد استرس که اف وای ما است ایره 4200 کیلوگرم فورس فی سانتی متر مربع است. فی سانتی متر مربع انتر. بعد از این یعنی 42000 میشه که دیگه قسمت که است مینیمم تنزل استرس که اف یو است ایره معادل به 50% اف وای میگیریم. 42000 ضرب 1.5 میسازیم. انتر. به این ترتیب 42000 به خاطر expected yield stress یا FY که است ایره ما میتونیم که 10% خود FY بگیریم ضرب 1.1 میگیریمش و به این ترتیب expected tensile stress یا FU ایره میتونیم که 65% FY بگیریم که 42000 ضرب 1.65 در نظر بگیریم و انتر کنیم. و این اساس وقتی که ما معرفی کردیم بعدا باش میگیم که اوکی. وقتی که اوکی گفتیم بعدا هم اوکی. از این به بعد ما در دیفاین میم به خاطر ابعاد مقدماتی سیکشن پراپرتیز میم فریم سیکشن میم اد نیو پراپرتی میم. دیگه قسمت چون سیستم آن کانکریتی است در فریم سیکشن پراپرتی تایپ این قسمت میایم باش میگیم که کانکریت در کانکریت ابعاد کراس سیکشن را که ما در نظر گرفتیم رکتانگولار است پس این رکتانگولار انتخاب میکنیم. سیکشن نیم باش میگیم که بیم سیکشن. ابعاد مقدماتی رو به عرصه وای که ما 50/35 در نظر میگیریم که 50/35 که دپتش 50 میگیریم و ویدش 35 میگیریم و دیگه قسمت در متریال اینجا برش مارک کانکریت در نظر میگیریم M200 دیگه قسمت میگیریم کانکریت رینفورسمنت دیگه قسمت می لانگیتودینال بار که دیگه قسمت که است M4200 که از قبل اینجا بر ما آمده. این خواسته باشین که اگر در اون قسمت متریال اگه معرفی نمیکنه از قسمت پلاس پوینت یا شما هم میتونید که همون قسمت دیفاین متریال براتون آن شد و اون پروسه که اونجا انجام دادید اینجا هم ما انجام میدیم. در غیر از قبل چون مودم معرفی کنیم اینجا برای ما میاد. با این ترتیب اینجا براتون میگه که دیزاین تایپ تون بگید که آیا کالم است یا بیم است. باش میگه که بیم است. افکتیو کاور است چون یک لیر شیخ ما در نظر میگیریم با شکل ابتدایی پس 6.5 سانتی افکتیو کاور ما در نظر میگیریم. با این ترتیب هم تاپ هم باتم 6.5 سانتی در نظر میگیریم. بعدا باش میگه که اوکی. بعد از اون اوکی بعدا باز هم برش میگیم که اوکی. وقتی که اوکی گفتیم بیم سیکشن معرفی شد اوکی. حالا اینمی بیم سیکشن با وای اول وای دوم و وای سوم معرفی میکنیم. سلکشن میگیریمش اساین میگیریمش فریم سیکشن میم در فریم سیکشن بیم سیکشن انتخاب میکنیم اپلای میگیم و اوکی. ابعاد مقدماتی متریال و لودینگ تمامش بالای ادمی سیستم معرفی شد. حالا دیگه قسمت در انالایز مینو میم سید انالیز آپشن میم اکس زی پلین میم اوکی برش انتخاب میکنیم. انالایز میگیمش رن انالیسیس میگیم. بعدا برش میگیم که رن ناو. بعدا برش میگیم که کنتینیوس بیم دیزاین و بعدا برش میگیم که سیف. وقتی که سیف گفتین این پروسیجر خود پیش میبره. این شکل دیاگرام مومنت است. اگر شما خواسته باشین که عکس العملش چک کنین در جوینتس مین در جوینتس اوکی برش میگه. این تنها اثر دید لود است و بازم اگر بخواین که جوینتس از سر سوپر دید لود براتون نشون بده در سوپر دید لود کلیک میکنین اپلای برش میگین اوکی از سر سوپر دید لود است. اگر شما خواسته باشین که هم دید لود و هم سوپر دید لود باشه جوینت مین برش میگین که کامبینیشن یک انتخاب میکنین اپلای اوکی. این اثر عکس العمل از سر سوپر دید لود و ابعاد مقدماتی است. یعنی
تمام لودی که سر سیستم عمل کرده از سر از یک سال شد. با این ترتیب شما میتونید که در فریم کیبل تندن بین در قسمت اگر شما خواسته باشین که مومنت از اثر دد لود یا سوپر دد لود یا مومنت فاینال براتون نشون بده، یک انتخاب میکنین، اپلای و اوکی. این براتون دیاگرام فاینال هم از اثر سوپر دد لود هم از اثر دد لود براتون نشون میده. و با این ترتیب اگر شما خواسته باشین که شیر براتون نشون بده، شیر تو انتخاب میکنین، یوزر دیفاین، اپلای و اوکی. این دیاگرام از اثر سوپر دد لود و دد لود از اثر دوش براتون نشون میده، یعنی اثر کامبینیشن یک که بر شما قبلا معرفی کردم. که دیزاین کنین، در دیزاین مینو کانکریت فریم دیزاین، ویو ریوایز پرفرنس این انتخاب میکنین. دیزاین کد ACI 318 2014 قبل از انتخاب است. فاکتورایزی که از یا ضرب بشه که از اساس خود کد قبل انتخاب شده. شما خواسته باشه که تغییرات به وجود بیارین، شما میتونید که تغییر بدین. تغییر با دیفالت از طرف خود کد انتخاب شده است. بعدش بگین که اوکی. بعد از اوکی شما در دیزاین مین، در دیزاین بازم کانکریت فریم دیزاین، در این قسمت سلکت دیزاین کامبینیشن انتخاب میکنین. اینجا کلیکش میکنین. با این اساس وقتی که بالا کلیک کنین همون سیه که ما قبلا معرفی کرده بودیم برش انتخاب میکنیم. بعدا برش میگیم که اوکی و بعد هم باز هم دیزاین کانکریت فریم دیزاین میگیم. اینجا برش میگیم که استارت دیزاین چک اف استراکچر یا شیفت F6 کلیک میکنیم. پروسیجر دیزاین پیش میره. این براتون در قسمت پروسیجر دیزاین براتون نشون میده که با اساس ارقام هم میتونید که به این شکل ببینید. اگر شما خواسته باشید که براتون با سانتی متر براتون نشون بده، شما بالای این قسمت انتخاب میکنید. برش میگه اگر شما خواسته باشید که براتون با سانتی متر نشون بده، در این قسمت میاین اینجا برش کیلوگرم فورس سانتی متر انتخاب میکنید. این رو براتون با اساس سانتی متر مربع یا ایریای مساحت سیخ براتون در پارشانهای مختلف براتون نشان میده. و اگر خواسته باشید که امیر براتون با اساس فیصدی براتون نشان میده، در دیزاین مین کانکریت فریم دیزاین دیسپلی دیزاین انفورمیشن مین در قسمت برش میگن که ریبار پرسنتیج و بعد برش میگن اوکی که با اساس فیصدی هم براتون نشان میده که به این اساس است که شما باز دیزاین فاینالتون از ریاضی فیصدی و در قسمت‌های مختلف نظر به انالیز و دیزاین سافر شما میتونید که فاینال بسازینش. با این اساس شما میتونید که سیستم های گالری مسلسل نامایتون انالیز و دیزاین از طریق سافر ثبت